نیاز به دوی داره باید دوی مسترش بود خود بدون که بسایی که دوی نیاز اصلا هیچ نداره کوره بیش اصلا هیچ نومی سر دوره بزنی کوره بی تندی دسته جیره دار دومی تای دوره دسته چه جیوی کوره بی تندی شاید هم سرسوم ایجوری ها؟ کن دابی هیزاق نیو هیزاق نیو خب من نمیتونی تو بیام واسه اون چی واسه چیز نمیشدی چه فاطمه نرفتم بودورو تعریف کن نداری co çerdi kuri biri sendiş nomi heysi çerdi kuri biri zay manzili kuri biri مکوبی من شهر بری من روستای چی بری کلی بری به همون چی که سختی والا چشیام ده واسه تو ده میچیت نه دو میچو از استما بی دو بخواسته یومی سر وقت دو اما بدش دومشان سی دو خود میام پس ها خیلی زنده ایش خاصی منو الان سر شردی و کو بردیشه یا کنه مستی خوش بیاد مخواستم چه خوش سختی نچشه مثلا یه چی بود راحت بود مستی همین زندگی خمو هممو بدبختی و سیاروزی چشیم خواستم سر نبود سی خوش بود ولی ویسه گوشه ما جفتی و اینا چه عمل برداشتی آوردی تا اینا زمین صورت تالان سر دوی دور تا دوی دوری چهار صورت مکلن سن هیچ سی خود بیام سادا علی نه باد بفرچی حالا باد من بیه یکی بدبختی و سعی من اون چی که سختی چشیام به یه خواهش که مثل سختی نچش این ما خواستی نزاعت وقتی خود خواستی پس سادا نه حالا می‌خواستی پیش بیشتر پیرمه نه، در نه، تا ساله میخواستی 2 سال بینه پیرمه زنده شاید فهم سعی این نشان سعی کار نگاه ناموسی کنم بیام یه نه گناه داشت زندگی چیزم یه نیاز به دوی داشت یه باید مثلا تو تشبیه بچه مدرسه ای بی نه باید دش بچه باید بقیه بیومه هر زاش بی باید بیومه سری بزیدی ستا بیومه ستا بیومه همین الان ستا بیومه بس به یه قان زنی درزه به در چه و دامه میرم آبی تامیه لیوانی دامی خود به امیه این بخیر سالا مسی خود بیو مسی خود بیو میشه هی تلاشی چه رو زیبا داشت خیلی هم خوبی من خونه تا ایاخ من بیشتری خواستمش در فرشم بیو ولی بچه حتی هم چه بود تا مادر خوش بالش سرش نبود هیچ اینی نداره ارزش سیش نداره بیا زیبا امیم خیلی برو خزم ولی اشتباه خود بچید ور سوانه ور چردی ویسته پا و بای دست ملا اعمل و ملا فاطمه تو و چی تیم دریخه زیش تاکنم رسید بید نه من رسید بخیر نیخه برای امی مخنان و ماشومه و پامه هرچومه که جرمای خسته و بی بخیر بسونش دوش نیخه خدا بسخه بسون زیبا دست چشه بخیر بیا بسونش بخیر بعد چه بوده داشتم رو بجیبه زیبا بهش دوره دمون همین دوره باد خیلی بیاد زیبا زمینه بیست کنم خیر بخیر بخیر من خود بخیر من یک همه تو دمپای چفشی چی نوردی بی؟ به چفشم پایلو نمیدم پایلو والا به موشی گردم برو قرد رسن به این خواه پای پتی از همون رسم رد تا تو پای پتی اومی؟ هم بخوام بیا این در پایلون چی درست اوسو دمپایل چه درسن اگر عملی بیرسی تو ارزش داشته یه زفت دمپایی سایی چاپا تو نه باشه مالا بعد قرد گفتم رسن باشه بعد گام میخوام فاطمه نزاد دوم حقت همینه نش عمل حقت همیشه نام دسته سادا از همون پای پتی هم تازیرون خیلی به این خواه سختی بزرن سختی چشیدی بعد گفتم خواهم راحتت کنم گفتی نه منی خواهم راحت میکنم سادا الانم ویسه یه پا حتی ارزش نداشت دو دمپایی هم بسته بکنم پا بخواستی تاده صبح خواه زنده فاطمه نبتر خونده فاطمه بری کنم مجری خطا خسته مکو تا سید بگم دیدات مجری و
مثلا کجا خواست دافن و سکشو پا اگر چیکار کنم مثلا شهر بالی وقتی نون پای پتیه میخوام پای پتی جردم تمرین در کجا نه منتظر بود تا عمل این بیارسید بخیر امیت بخیر میخوام بخیر امیت زیبا باش بگو بخیر بخیر میخوام بخیر بلند زیبا همین چیز دیو میکسش خود بخیر میخوام خود بخیر تمرین کجا من تعریف کنم دو خبر الان آقا الان بادا خوشحال بود سی خود دوره و کار خود دادی و شی ایمانم ایروی بنای مردم آبروی مانو بردی یه همه تلاش شردی نیدم ایرو ایشا دوار شینی که نو فلان برمان دو کار خود کافته چه تو بار الان خوشحال بود نه بار نابرد بود مردی موشی سختی چشیم دماغ زهر شد زنگ بود تو مردی سختی چشی ایمان مردی آبرو موبه بنای مردم برسه پا او رو دوره فروری دی بردی تا این مردم این سنو زیر رو تنویرش شو سنخیلی بیتون رو گفت سوی برده یه علیش رو بیاسیش منزیکار بیه سیش همیشه رو زرد کار خب وقتی سنخیلی چرده اصلا تنه باره خود فکر چردی اصلا به همین دوار سال مثلا دیشی سنو باو شده اصلا دی دوار یقیداس سیمون تنه باره خود فکر سی چردی فاطمه گناه فاطمه گناه داشت به او سر به قول خود زیبا هم به سر گناه داشت فاطمه خود درشت تردی زیبا بسد تردی تو با دیگه بسوته خواهم نورس یتیمی بی یتیمی نور از لنس باشه شاید ایری بیر والا نوصل بگم چون میخوام مارم این فهمم درست میکنم ولی مثلا عقلش بداشتی با حداقل چمش تمام سن مایتی به چه بری تو گفتی برای سری هم دورم بزنم اما مثل یعنی مثلا آبی مزای ترسی به دوزی استوبی باید اگر به کام سختی ممرای اصلا مس اوی در چون الان خراب دنم تنها ایرتایتنه هو شما دنیای او بیده گذشته و خود گذشت سی کار ختم چردی فاطمه هم در فروری دیوری من وریسا پا اتسن او این از من صورت مو الان نگه اصلا با عقل داشتی تو خود باید بقامی میبرد این اتسن من صورت مو اصلا من صورت من نقصی بسن شما خراب شی چی یعنی بس دست ما روش نرسد زام دیمش با حداقل که تاچی در دست ما بخیر دونستم بود بشم دیگه یه چیز زمانی دیگه زیبا الان در خوشحالی داری تو من تا او یخچال مونه تشمی اما این برژیمی من تو ستوری فش یخصاصی تو من تو تا فش یخصاص من فش دوی سیمی اومد تا فش یخچال می خوبی این برژیم بی همین دو رنگ خود بی فش روسی نو من سه یخچالی چه بود با یخچال رو جپوی رو قشنگی ایسه پاس نکنه آبروشو برد یه بنای مردم تا مردم ایسی نشه یخصال اند چی ناش من بس برام چی درسیمو ایجا شو وسیله شو آوردن ببین چند مرة یخصال عفرو دامو قرضش شو مردم چه سالی اساسا من خود نش آوردن بی تمام چیزی من میوانم من اساسا من گوسنشونه من نشه نه من دعوتی خوبی نجرو به سپاه فاطمه فروری در ره اوس مزور بگو را سختی تو میگه با ما هر چی خرشه با تا خرشه ما جور بیم مزور بگو یک سال با فرو پای ایشونه خرشونه یخچال رو بی یخچال رو چیگه تنیم این بی یمون چیگه جونیار بی لازم کنم تو نوچه تو رو فروتشی دشه گاز بای گاز من نفروت مش قاسک سختی با فرو ای گاز هم تازه سی یا این گازم تازه ایستی پتی و نظام دلانه رونت تو مو بازوش زیبا مثل بچره اوسم زیبا مثل سان ولی چون تا چی ولی چون رفتم اونم من رفتم اونم ولی اونم مستریز ایومم ولی خود باید راستی سود باید جشن مستر وقتی گویی بچه گنا داره دیگه سوزن هم دست در نکن هم خوشه
نه هم خوبی اما ناراحت بی ایزه مثل خورشید پیرمردم خوبی خیلی پیل داشتم مریم و فاطمه و احمد گفتم نونم بس فاطمه چطوره؟ حالش خوبه چطوره؟ ملا مریم بتنو ما خوبی باید سالی که نامه اینی که نامه ست جواب منیدی مقصرتنی باز دوباره جواب منیدی بزن بسن بخورم اون بهتری پتق بردی خوشبختش کنی خواهم خوشبختش کنم گفتی خواهم خوشبختش کنم خواهم بهترین امکانات امسیش جوری کنه بهترین چین امسیش ایخوا یاره من گم درسته نخواهم بلیتن بسیر ممزامی زینو بردینو گی فاطمه نخواهم خوشبخت کنم ولی من دیلم خواهش خوشبختش کنی در وقتی نمی چردی فاطمه نه؟ ده خود داشت عالیه خیلی واضحه فاطمه یه خودم زادانش یعنی خواستم نمیشه پیرمه تا ویسه باید از بود ویسه پا انت دیتا بخواستی ویسه باید از بود یعنی فاطمه بیا و پیرمه دفتا سال ما فاطمه نه بشنی خواستم اگر بخواستم بس فاطمه نه بخواستم دامی الانش ایترسم اصلا جنگ زیبانم بگم زیبان همه من فاطمه و زیبا و چطور چه فرقی سی بدارم؟ نون گوشه بود مجد هیچ فرقی سی بدارم نون گوشه بود مجد هرچی بود که گوش مجد اولش به اون میترسم چه نخواهمش خواهم دومشن ده الان یه سال ماده و او بس بنامیت دیاجه اصلا به یه خورتر مکو او کترچه دیشه خردن او جده مل بیان دوباره میاد اصلا اومد خورده بود نخوام خوبی بس ملونی باد رفتار کنم میخوام دوباره انو بومش من بس و برنامه و این چون مری زیبا میو مثلا تی به سال مثلا همه حرف بزنی ولی تو فکر نکردی تو فکر کردی تا خود گفتی فاطمه نداری فرار کنی فاطمه نخواد خوشبخت کنی والا من دلم خوشبختیش خواست تو گفتی خانم احمد زونت نیش ای پیرمه الان ده بردیش هم کاش که هم خوشبخت بود انشالله زندگی خوبی هم داشته بود والا ما همین الان زندگی ما آنچنانی خوب نیست ما بگیم زندگی ما خوبه ولی حداقل زندگی فاطمه خوب بود یا چی بود فاطمه زندگیش خوب بود طوری من هر که تاش کردم هر سر در این بیشتر به اون که تاش کردم هم باینار طوری نیست فاطمه ولی باشه دامشه او همیدی تنم او بلا روز چه زراوت زیادشی چه من اون جیلو تایخون اون تهمید بهتر بی ته و مادر بزرگش بهتر بی مثلا همون مادر بزرگ مثلا مراقبتی چه دی ورسیش بهتر بی تا الان عملی آسپاسی چشلا دست خالی نمالوم الان اون تقسیم نیگم میرم احمد چی داشت نداشت چطوری بیهونه داشت زندگی داشت چه داشت مثلا چه برداشتش فرار شدی ولی ده مثلا خمام ده حوصله زار باسل او زلوتر ندارم شده دوباره الان هی بیان مزن و شوفش کنم این ندانی ترام هی این انده گذشته خود گذشته خواهم خوش بالام تی دوه تنظف کنی ها خاطر نه هیچ نه بعد هیچ سوی اماله همیشه موقع سوی نه سوی یازی بابا میخوام نرم تو گوشه برجرفتی بودی تنم میشه روزگان خود خیارت چیز روزگان سیایی بود اصلا اون روزه رو به اون میادی نمیشم که بود چه دونم پسانی پیل داوت تو قرآن فقط راسته بگو منم چندی اون پیل داوت چی پیل داوم؟ امی بود همون روز اول چه میری بیم من نگم اصلا بس پیل نیست پیل به من چی پیل داوم؟ خب بعد از این چیزی پای دستش ویزنی ماره زندونی چیزی ویسته یا پای
قولی رو راستی تو شدی چی کردی مثلا گولی زاییدم تو تو چیانی چی پاتون کردی؟ بیا پیمه تو چی مش او کار انجام میدم سی پیل بیدم سی زمین بیدم فقط یه چیزی خوشبختی فاطمه بیدم گم فاطمه خوشبخت بود که مثلا الان در گرمای هوا گرم بهار تازه رو بود تابستون خو الان ده خود خوب تو داری سال ده زمستون وقت چی کنم سی خوشبختی فاطمه خوش ما اولش دارم شایما مثلا به اون موبی ختم چه بود مثلا با دیار زی گوشه بود مثلا نیش رو به اون موبی نیابی چون وقتی صدای من داشت نیابیش مثلا دوباره میگه فقط صدای من تیاد من اون مثلا این ایالش بیه بود یا مثلا من ایال صدای هممون داشت ما با گوشه به اون رفتیم و بی رأی هم مزبور بیشم و چه اینی مو باید دستش مثلا هر کاری گفته من انجام دام اچه بخواه نه پیل رو دانه نه چیزی رو دانه هیچ ایا بود توش رو دیگه بود والا ما آوشونه هیچی نمید بخد سوی بدو سوی زیبا که چیه بسه سوای ده بنا خوش چه دا زیبا دوه بله بخد سوی فقط تو راسته بگو Fatih içine zaman çeşiri içine de töletse rası çedi si zıta piretine من اون تو زونه تو بونش تو باور کنی قصی و زیان و آشپزی خب پیچی از همین قصی و آشپزی یه خورده هم این دارم که مثلا این خواست آشپزی هم گم با همون خوندون مثلا غذا درست کنم سی آشپزی خود دارم من خیلی همشونه آخرش تو ویسه فراش شدی با دوره من همون تو داد ضربت شدن و سنخدی نوعی زاملین و اونگو با ما همی خسارت چه آوردیم این خیمو یه قلب وسیله چه ما اون خرد شدیم میابو ده ویسه و آخرش همون نمه دارم سنخدی رو بردش روی این داشت رو سی هزینه هم وسیله رو چیزی همی آوردیم و دست من نفسی هیچی هم نیم اصلی بخاطرش مثلا گم با اون زشت سر سفیرش سفی ای بیت رو میشم مثلا باش مامه که ماشین رو چرنه هیچ کنه ناش که ماشش کنه مزور بیام مثلا باید دستش فاطمه نخواستم خوشبخت کنم وقتی خود نخواستی و نداشتی من هم نظرم شو بیده گذاشتم آمده با خود گذاشتم الان هم خوشحالم شما یه زیبا بای زیبا همین الان من زیبا تو الان خوشحال سختی کش خب اشتباه چردی سختی کش الان میتونم خودی هم مانه شو یا خودی سختی کش تشوی نه بخوام برنش نه نه خم برنش نه نه خم برنش تو بشی تا ما بی نه زانی راندومی Apoiando daqui, enquanto você chuva, ou a pronto de lá. صفات بيتك صفات من الرب تيسر بيوصل زيبا بينو صفات زيبا الحمد لله خوب خلاص شكر تيسر زيبا فاطمة تساش بخاط سوي خد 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 دستانه سيدان سيساي جديبي استناراتي ده هو مرات بوي نيخلي خد دستانه يا تشاد نخد دستانه ای خدا شکر دستار خود روی
یخچالش بفرد یعنی ناسش یخچال بگازش سی سه مازد که هاتون چه میاد سال انجام اومد تو باش چی ده دوباره لالا مفرش یخچالی زختی مهی مون نه دستن یخچال بریشیم بی به خاطر هرچی هم چی بود به خاطر زیبا تا تایمو بی مثلا کنسشت مری زیبا چی تو یخچال تیات گاز تیات اوس کارش تو روز ما سختی بودی نمیاد میشه روزی ما بردی ببینیم مردم آبرومون بردی و ما با کوچومه آبرومون خیلی خراب میشم خیلی من فاطمه زیتی چه بعد کنیم گم سی خوشبختی فاطمه واسه زیادت شد. ساسی خوشبختی سری روی پیره من بی زیبا دخمان دیگه واش نیخواست بخواد من دیگه من نیخواست زیبا دو من پیره من بیره همون تایی همین بیره ازش چه بهتر میارن در آورد دیجده و قول خود میفروش دی بردی دیجو عمل کاش که سی بو خوشبخت بوه سیش خوب بود صدا ولی ده هایی دم دقیقی پرسین آقا یخصان نترشدین و نترشدین دقیقی بوده چه مثلا کار خودش انجام ده خود باید فشد بون چه چردی و بون کوچی خزالت ده ایماج آبروم و سنت ای فشد نیکنی او چه منیسن شاد برس نیخت عمل و این بازم بگفتم طوری خواه خشش نی الان اینترسش مثلا زیبان اصلا نشون نداره مثلا زیبان بعد بهتون باید چون برفتی ولی گاه خود چون خون ماردیان فهمیدم گاه خدا خشم گناه ولی پاسه نمیکنه وقتی یک سال سرشه مثلا نمی‌دونم بود پاسه تو می بخور خود چرا از خیلی وقت زندگی کردیم روزی برای پاسه یک سال سرشه گاه سرشه من خاطر خیلی بیرم خاطر دستوری اون ای خاطر بوداشه ساخریم و خار تازه همه چه تامه تازه اومد یعنی مثل دنگ این تا بمیر ما چو سجل نبود نه بیلش کتون قرآن نبود پت چه بلای سرم آوردن اینو چه روزگاری و مسافتن اینو ای بانکو یه دو مایه چی میتون کنایه بیلش کتون جویده غیر از سقطت کنم دتیت درارم پدر نیکنم نه وردشه به سه بسه چه تقصیر روش پایی بچه بی نه تقصیر ندارم علی حسابات چه سرمدازدان ای حسابات ای روزگارت ای شمزیات چه سرمومن یعنی غیر یدزونش بکنم پس چه شوبی چه من ایتنم ای دنیا مافیا ای روزگار ای بدبختی او پیایش ایتنه با او سرمایه او ثروت من بو از پاسگاه دالگاه او بالی ای حسابه لما چشی من کارلی و روز مو بردن چی همون چی که دهن خون من نداره وردن همه تینم خون تازه همش کردم تا تا هیجری و زرتی پای پتی نه دمپوی پاش بین نه هیچ الله رو جردون شو بکنه تا من ایتنه هم چردن از اون او دوال هنه تراشیردن ها کوچن چی بخه بود نه جلوسی مرسی پدایش رو کورت چه همین بداره خلا نبود کلای پدر کلا نه بدش کو وردش من آسمون من اومدی بدش کو ده وردش نمیشه نه بدش کو ساخری بیلش ولی واسه من کو وردش یعنی غیرت تنه سقط نه نه کنم بیلش کو غیرت تنه سقط کنم بده نیکنم وردش بدش کو نه دوش کلای تو دوش دایو تو نولی چه صبح ما چردن اینه چه حسابی هم چشیده میده کارش نبود چه کاری بدید چه آبرو ریزی چه روزگاری و مساخته و برم طول واسه واسه تا وقتی نش برسه بدش کو تامی که تدران من رو بیت خمار
حساب هدی کلاسشی دو میگه هم فعلا خانم دا فلختنا راد ما كيتساوني هم بسنه المنه بسنه اساتی هیچی نکناشته دونی مقصری من جست خرام مد هیچ دوی مگو چمی بدبختی نچشی مقصر بین و تو نگفت فرار مکنی و تو نگفت مره چیزو فرار شدی چیزو رفتی پیسه یا پاله چی دور از چی فراوریده فقط من نزده آمد نه میزنه میزنه چطور سردی هیچی نکن المنه هم بسنه هیچی نکن من جوت خرام مد این مریم اذیت مکنی نیروی چیز نگو ولی همون سو گوشه خوب جفتی نمیده تو پیسه یا پا بای دست مریم و فرار شده بران چمی بدبختی نچشیم بخرا من فکر کنی اون نیلو چیز نگو فعلا مقصر بین نه بشو کو این بدبختی گناه داره بعد شو ایسی اومه ایسی هی هذا يتصل يا و مسیا و بی سیتی باچ ایتی و روز مره محصی دارم بیام محصی دارم مرده بلش کن محصی بیا بیامه این بدبختی حسن خلی برد مریم حسن خلی برد مریم غیر از تن سقط کنو انچه بده نیکنم تو زیبام تو خو ایخام نفهمه چی خابلش که تالا او سری چند بیشه او خزادتی از دو اومه رلی ایتنه چه تو سیمو بگوی ها ایکای سیمو بگوی ها حسن خلی بردش ده حسن ده بلش کن همین از سقط کنم بلو کنم خابلش که حسن خلی دیه بردش از دولتی مدتی این حسابت این روزگاره او پیا همه زانش نهد دونست منو بردن ووری چند دو ماه چی بدایل یه سرماوی اول من اون آواره چی خمه ایده آواره چی زنده روزگار من چطور هم از دون برا پس باش دو تا تغییر یه دون کنو دیگه تو ایتونه به حساب خطور این حساب نمیشه دای نقشه چشه نقشه چشه نداشتنم تو هم فیلم نگفته دا مجري تهلا مجري انا رامك اصلا نيت مجري انا رامك اختنا رات ما كلا اومده به دیوریم نشست اومده به دیوریم نشست تا سکتش نکنه اونی چه روزگار موسیقی رو نه اونی چه حسابی و روز میره حسن خلیده مزنش چطا مرد کار داره حسن مزنش ده نه این سری مزنش بلش کن بو اخشامو وقتی حرف چیزو خسارت چی دونو چه حرف چیزو بلش کن برام بلش کن یعنی داره یه جور شد کنو نه گناه داره مزن راه دنیا مزن نه اونی چه بداهای سر مومن نه اونی چه صابدی سر مومن نه اونی چه داستانی سر مکشیه نه اونی چه روزمره چند ماهی چی یه دوری نکبچه سوایی تیم مدی ایلو من اون صبرم سر وقت بود اون سر وقت بود اون کار بچه نه اون چه حسابی روزمره قبول داشته نه اصلا خود بی بخاله انا
الان هم چومی هرچی چوم بخورم نصیب نام بیام بخورم نصیب فاطمه خب من دو نصیب فاطمه ولی خب کاری که تو چردی خواهی اصلا اصلا قابل نشه بخشش پیرمه. نبی نیو بیش اصلا بخشی ولی وقتی الان عصبانی ناراحته نویت بلای سر شما نویت سندی خرج و مخارج و سندی زنبسته بیکار او همه وسیله شو الان کلار وسیله کول داشته بود چون مقصر بی دونم خواست دونید یعنی تلاش کنی سی فاطمه ولی نه تلاش بی فایده بی الان منم فاطمه زاش ستوره خوش ستوره زندگیش ستوره سرگذشتش آخرش چی بوه بس یعنی گت معامله زن بازی ارزشی نداره اخلاق و زیاد رستابی نداره ولی اشتباه کردی وقتی ایری بیدی تقدر و خال خدا فراش ایردی بیت سه بلا سال سنخلیه بیت سه آبرو سنخلی نبردی بیت سن خرج نیست دستش دو سی فاطمه بی دو نصی فاطمه بی خب ولی وینش نیاخه چیزی تلاش چیزون گونه شپیه تا دنیا نه مثلا تا خود فکر کنی همین ساعت آشیله چه خریدی مثلا این او خود هر چی داداشو باید یعنی تو نمیدونم باید اعدام بکنی اشتباه کردی اینا قول لاشو اشتباه کردی ولی سه اون چه زین مسترمو خو اصلا اون شام با همو این شیشه زین مسترمو اصلا مرد یعنی چی کاری مثلا تو کردی احمد چی کار کردی چی این فرار کردی تو دوی تاریخ الان نیست دستشو و خود الان تو می پرس این هیچی نیست این واقعا یک سال این زازو میخواد تو یک سال الان نو میخواد ما هندونو قول دارم با فروتش تا یک سال دست میادن تا خازو پیمه یعنی دست دو منمی خرابیت مثلا یا گاز دست نمیداشته سیس اصلا این چیه قول کلا فعلا میتابرم تو ولی نه خم نیلون فعلا چی دیگه ولی اینو هیچی خم نیلون وندی ولی تاسم ولی نه خم نیلون چی دیگه ولی چطور اصلا چه دام است هیچی نمیشه دین کاری مقصری اما مقصری نیست میتونم ولی الان هیچ چیزی بخوره نمیشه Io posso io. Poi con Nino Pizziani. Pizziani, io. Io. Vedi prossimo, vedi? Io avremo tu con Nino Pizziani, vedi? Vedi? Ha. بیارش و تو مریم چه سکتش نکنم فقط راست سیم بگو منم سبب دوارچه هیچی وش مگو تا بیاد زنش ده چای دوادر چه پرشکی چای جو من پیشی از یه دوشه من او پرشه نکنی چه چمو دیوان ایروزم بسه ای بچه بدنی ها پرشکی بدنی ها پرشکی چای جو پرشه نکنی الان همون توش در آن دیده زیبا ورشتی من همون دوشه منم فاطمه سرگذشت سرگذشت ولی هیچ سندگی خونی رو هیچ سندگی بیا بیارش به تو علی خیلی نکشمش فقط راستش بگه سیمه راستش فقط بگه از این دنیا ساخدی خدای ماما ده هیچی مو این مگیدم چنه و روزم را علم کار دارم چطاوت دارم این روزگارت سر ایمای خب مثل چردو این حسابه تو چشمی ندیمه بچه دوی خب ایما چه چه اصلا مرد منو اگر ایتونت نیچه دی منو کو این حسابه ده فقط مو کار دارم راستش بگو از دو دست بجه یه چه باشه فقط راست هستی تو بگو چه اون سال تا سال ای دما ای سما ای اما مطمئن روز عمره ای دوره از ایرو نونستم هوایی نداشت نونستم برم پاسیگاه نونستم برم دادگاه نونستم پیای چه بجی یک سن خرج مخارج چشی از لباس از هونه از انگشتر از ساعت از او یک سن چه دی اومم ای تو چه صوتش رو چیشه هم او سه اینه همش از صورت چه سندی هم بالاتر خب مطمئن داشتم مثل یک کار جدید چی بی چه تیمو بی چه روزگاری پرسش کو منم فاطمه نتسوش منم چه روزگاری منم چه چرده منم چه بده منم سرگذشت من از این ناراحتی چه سرم اومه تا هند یک سال و بی هم نداشتش همه یک سال این بیجی بچه‌ش تا ما چاره نداشتم رام اومه یک سال بود تا بود ایسی ایدیشون زاید تاجیوان او هم نداره بدبختی چندی برای اوره دادگاه چندی برای پاسگاه چندی صدمه زحمت آدم بجوری دولتی بجوری ملتی بجوری تا من او پیاخ دوینیانش نه دوینیا خب بجه هر چیه بگیره پاسگاه و دادگاه هر چیز نظره بیه
ما او یکسن اساس اومد صورت چه چندی الان ایما او رو بریکاریم سچ و پیل و او بالی ایبار ریزیم تا زختی من تازه بجا آزاد شون یه زیبا چه سلمش ایره و جردن تبی ایره و جردن خونبی چس دینه نداشتم هیچ که وادر کنم نداشتم چتا و شی و لیسان زینه در حرکت دان فیلم مردارش کارش و حسابش بدبختی سرمومه منم دوه مزدود سوه شدی و چینه بخواستیش منم فاطمه سوه سپرسش دارید ساجوی پرشکی روزگاری سرمسال فاطمه ده ساجوی تو پرشکی کاری به من چردی چه دن خون خار هم بزرد عباس به خواهش که اول من فاطمه سختی نچه باش بپرس عزیز سالمای چه ایتین و روزمره اری خان نکشمش با خاطر تو چه چیسی بادر من نچه تو واسه سر و محتلوبی ایرو ای دوری هم از ایرو ایره تیم و هم سی تیم دیر بید سی ایسا بجمع خسو بید یا پرسی وش بکن راست شد بگه سی تو تاست سی بگو انچه ما قرآن خردم چیه نباید یه سر بچردم بکشته بشه ولی سچ اومه به خاطر تو ریزنی با حضور همیتنو زنگی رهونه یه چی خینشی بشه من به خاطر تو مریدی آنو چه ده هیچ کنه نداشتم تو وادر چردی همو ایسی وادر چردیه الان اومده او دوره رو بچرده چطای اینو برداشته یه زیبایی رو یه تی رو زنده اید روزگارت حسابت سرم محتلو بید واسه صبح چرده وظیفه‌ام بشه با تماشای خود پشت دکار فاطمه مراشته بود دکار فاطمه مراشته بود صبح روز ما رد سه داستانی الان من بینی ایتن چیست تیتونش هستم ای پیاد صبح ما چرده ای ست راست سیت بگو از دکار فاطمه مراشته بود چی سرشه من یه خاطر از دکارش داشته بود اولش مضمون تنم چه پای مواسه هیچ کنه دناشتم دیده همینو زیرم تایسه چتا و چی تازه ای آیه یه هم دوار چی ایرم درسم مخم تینا نون سمرم بوری نون سمریامی بیخوار من از خاطر زیبانه بیانیم ولی راست شسید بگم هم کاری در وقتی چنینی گود کاریش ماشته بود نیکش میشید همین موضوع نگینا داره فعلا خود حقش بده بلش تاب نره یه خود یه روش واسه همون چین گوسته واش سیمو بگیرن خاطرش کنی آخرش صاف فاطمه چه سیخ من فعلا نگو فعلا لایتش مگو نه سی همین زیبا تا زاجرش نه سیمو چیه پیرمدی چیه پیاده چوی راست شدم یه چه نونی دارم چه چه بچرده زیر دره خونم ویدیو فعلا را کاش ناشد از نو سرگذشته هو چه بی تو میفچ سیمیا ایفچ سیمیا ایگون ولی سونگانی یسرش کنم تو یعنی روزگار موسیقی زد یعنی چه وقت مچردی بلش تو کن نه مزنش تخواه بلش کن گناه داره من که فاطمه سای فاطمه داره پرشکنه بلش تو کن ای ترسون فاطمه از فاطمه بیرم زیبا دیاری بود بلش کن باید بشی یه حساب دیگه سر فاطمه آورده بود او سریش بچه بردالی سر همون همش یه من قصه از نو یه جای دیگه نچرده بود یه جای دیگه گرفتارش از نو بجه من داشت شاید رای دار فعلا زیبانه دیار مکنی فعلا بشی سر سلام مکنی یواش ساکری بشی ولی بخور از نو سی دو خواستی همین زیبا زیبا دیار تو چوکنون سی زیبا چوکنون کاری چه دو من هم تم مجری نارات مونم چینی گفتن آرال نکو من ای تو الان بشه در نره او پیاسیم او هرچی دار ندار بی پردن شد خدا بزرگه خدا دیدی خدا چه ای چینی الپیا خدا ای خدا او هم چه ایلی گو این نخن اینو چه شمی میلا فاطمش دیگه خدا چه زایده رسون سیم خدا بزرگ نه خوش که بعد عقل خوش ندار نامینه نشون ندار نگی پیه مردم میبینی که زن میشه نامونه من از دیدم نخواسته بیمه دیدم نخواسته بیمه من بیمه این اتصال نیامه تو با خاطر خون خواه واستا پس این چی زیبا شد دیار میکنه زیبا دیار میکنه نگی چیه پیاده اوی دو همه پیا این خواهد نگی دو مچیت چه نونی دیش لباسه پوشه ای خواب را تیمدی ناشتای دیش شمی دیش زوری دیش نگی چطور زفتی بوی بچه سا یه هم سی فرنجو اروادر منی چه ای دوره ایتنه همون چه گشور شور بچرده راست پاسی چه بسیشی چه ناشتای داشت زوری داشت شومی داشت بسیشی چه را تیمدی ای اومد شوشت فاطمه یزدی شدی من کسی من میدم نداشت دلاش جوسی فاطمه بیرم نه کسی وادره میچه نه هیچی من سای فاطمه داره پرشکنی پما چی در فیلم بی ماین دوش ما یو چی پست بجه پما یا بو ایال من نخوام شکر میتر بسش چی نخواه تر نخواهش بچه ایش خشه
فعلا انشاءالله بس مکنیم سر سایت یبزون میرویم بازم چه وجهش اومه هم چیزی زیبان هم زفت کنیم هم با خودی سنی هم واسطان تید چون هیچ کلمه نداشتی هیچ وادارت کنیم مجبور رو بیام واسطان دیگه فعلا سر سامکی تام نوی زیران تی بودای توی من توی بخیر خود خواهد فشار داری اصابانی رو بیده باز هم فشار دارم بالا خزاله نیچشه چیه چند ماهی من ویچه زنه زیبا نالونه نه هر چه من هونه زن میره و حالیه دو خبر من الان فشار داشتم ده هفته یه بار ایران پی دور چیه برسه داروی من عوضی کنه فشار ما اجازه بلون چوی سراپنایه به خاطر همین دورش نباید الان بادر میشه به خاطر من اتفاقی چه نیدو اومد اصلا شو یا این سردردی که نجرون نه کسی پیش نه کسی وادرشی اصلا یه برنامه پیشونه فقط دمه سیمون پیمه بیو چیکون دمه نه پیمه تجاشی چون سی تقریبا چون سی برام بیو نه کای کن دمه نه پیمه زندگی سرمایه سیتنه پی سیتنه ساختمون سیتنه با 10 سال چوره بیره از پیرمردی تولی و بی او سرمایه او ثروتی جشن و همه دوار خوش او یه جای دیگه قسمت شو بی و یه جای دیگه و یک چند زیاد دیگه ایمان به چه بی سراسی من بی زندگی بی روزگار من ای وحلی بیاونه من ای دی نه چزدوی نه چزدوی نه وادری نه واسطهی خب الان کور و کور بجای اینکه بیریم بیرو یه حسابی و تلان بلکنی و سنو برفت بلد سویم خیلی تا ای خدا شکر سویم خیلی میاد سویم پای ما چندی حالا ما ملمون تنیم چوادرا موچهدی ایتنا من ای جرفتوری و الوفی و روزگار ما چه ای پیا ایتنا و مچه مجریختن آرام نکو فعلا ای پیا اولش خوبی اوسش ایتنا و بی یعنی و شرم هم بتر و بی سیمو خدا رو بی هر چه هم ناراتی نه اونی چه اونی چه همون عروسی چه اماله بو برای عرض کنی برای حسابه یه به کارچرد خود بی هم استخف همه من اصلا من این تلاشی چردون این تقلاش چردون همه سید برام بیرون سید بیام بس این خون بیام من ایتونو هم چردیم تا اونا بردن ایتونو بعد تو یه سرمایه دار به نام خیلی که دوه من بیه پیمه هفته هزاره چه همه خود پیمه تردی من خود پشیمون رو چیشی چهار تا گم باش صافی زیبان دیار مکنی اینو دوه من من پیمه سر کتنی ها از لکنی چند اصلاح کن تا این دوار یه چند روز آرامش داشت ایسو یا تا از نو خبرت اومه همین از اون برسه شاهرم خسته بود